بیاین که امروز یه شیرین ناپلونی سریع و راحت با هم درست کنیم. پس بریم که دست به کار شیم. واسه درست کردنش اول یه بسته خمیر هزالا رو از فریزر در میاریم و 1-2 ساعتی میذاریم بمونه تا یخش باز شه و یکم نرم بشه. بعدش خمیرمون رو پهن میکنیم و شروع میکنیم به برش زدنش. اندازه هر تیکم بسته به سلیقه خودمونه، ولی بهتره نه خیلی کوچولو باشه نه خیلی بزرگ. وقتی برش زدن خمیر تموم شد، اونا رو میچینیم تو سینی فر که از قبلم توش کاغذ روغنی انداختیم. حالا خمیرا رو میذاریم تو فری که از قبل گرم کردیم تا با دمای 200 درجه حدود 20 دقیقه تا نیم ساعت بپزه و پف کنه. بعد اینکه خمیرا پختن و از فر درشون آوردیم، باید با چاقو از وسط نصفشون کنیم. بعدش هم هر دو طرف خمیرا رو میتراشیم تا بعداً ازش استفاده کنیم. اینم از تیکه هایی که تراشیده بودیم. حالا حدود 300 گرم خام قنادی رو که از فریزر در آوردیم و نرم شده و یه حالت بستنی طور پیدا کرده، با همزن همش میزنیم تا فرم بگیره. وقتی خاممون اینجوری سفت میشه و به اطراف میپاشه، یعنی کامل فرم گرفته. واسه راحت تر شدن کارمونم خامه رو میریزیم تو قیف. حالا یه تیکه از خمیرا رو برمیداریم و روش خامه میریزیم. بعدش هم با یه چاقو یکم سطحش رو صاف میکنیم. این کار رو تا 3-4 لایه میتونیم انجامش بدیم. وقتی هم که لایه آخر رو گذاشتیم، روش خامه میزنیم و از اون تیکه هایی که تراشیده بودیم میریزیم روش. آخر سرم با یکم پودر قند و خلال پسته تزیینش میکنیم. و تمام. اینم شیرین ناپلونی خوشمزمون. نوش جونتون.